قربانت شوم هزار بار جان من، تو خاک مردان و تو جای شیران. اقدام عملی د افغانستان بر اشنا شرکت برای تامین نیاز برق مورد ضرورت. طبق دستورالعمل رهبری د افغانستان بر اشنا شرکت با فرارسیدن فصل زمستان و افزایش نیاز به انرژی، گام عملی برای تکمیل نیاز برق برداشته شد. به این منظور روند چالانی دستگاه حرارتی 105 میگاواتی ترخیل به مدت 4 تا 5 ساعت آغاز گردید. دستگاه تولید برق 105 میگاواتی ترخیل در شرایط اضطراری و هنگام کمبود شدید برق چالان می شود که طبق هدایت رهبری د افغانستان بر اشنا شرکت پس از انجام مطالعات فنی و محاسبات هزینه برای تامین نیاز برق در فصل سرد زمستان راه اندازی شده است. با اینکه هزینه تولید هر کیلووات برق از این دستگاه حدود 21 افغانی است، ولی این دستگاه به منظور حل مشکلات مشترکین و تامین نیاز برق مورد ضرورت چالان شده است. دستگاه حرارتی 105 میگاواتی ترخیل در سال 2010 تأسیس و فعال گردید که در 3 بلاک 18 جنراتور دارد و ظرفیت تمام جنراتورها به 105 میگاوات می رسد. برق تولید شده از این دستگاه به همراه برق تولید شده از فابریکات نقل و سروبی و ماهیپر از طریق سیستم عمومی به مشترکین توزیع می شود. در افغانستان بر اشنا شرکت مدت قبل کنفرانس ملی جذب سرمایه‌گذاری و شناسایی فرصت‌ها در بخش تولید انرژی را برگزار کرده است که در آن توجه سرمایه‌گذاران ملی و بین المللی به تولید انرژی برق از منابع خورشیدی، بادی و سایر منابع جلب شد. به منظور استفاده از فرصت‌های جدید تولید برق، 2 شرکت خصوصی در نزدیکی فابریکات نقل در ولسوالی سروبی کابل پروژه ساخت دستگاه تولید برق خورشیدی به هزینه 18 میلیون دلار را آغاز کردند که تمامی این اقدامات با هدف تامین نیاز برق و افزایش ظرفیت تولید داخلی برق در کشور انجام می شود. زیبا خوشمدار همچو میز گلشن قربان